من نیما رومون کم نشد اومدیم. اما چه کمپی، با چه بدبختی، با چه ذلت. خیلی خوش اومدید به بچه‌ها. یک دو سه گفتم اسم چه بگید. باش بزنید. یک دو سه. بچه‌ها خوش اومدید. ما بالاخره تونستیم اولین کمپمون رو به اومدیم. اولین کمپ باورت میشه؟ به عدت بچه‌ها تا بخوایم بیایم برسیم اینجا باور کنید هزار تا اتفاق افتاد که بازم نشه. بازم نشه ولی من نیما رومون کم نشد اومدیم. اما چه کمپی، با چه بدبختی، با چه ذلتی، با چه کثافتی اومدیم کم. با چه کثافتی؟ یعنی منو تو سرویس کردی. الان هر جا می‌خوای بریم میگی نه این چیه؟ اون چیه؟ بذار بچه‌ها خودشون ببینن ما چه بدبختی کشیدیم. بچه‌ها الان یه دقیقه با هم فقط بریم ببینیم که ما چجوری اینجا رو تونستیم پیدا بکنیم، با چه زجری از صبح تا همین الان که داره غروب میشه داریم پیدا می‌کنیم که کجا کمپ بکنیم. و دارن میان بیرون ما تازه جا رو پیدا کردیم. و تازه بعد از اینکه بچه‌ها رفتین دیدین ما می‌خوایم وسایل کمپمون رو کمپر در بیاریم. ما تازه رسیدیم می‌خوایم اینجا اتراق کنیم. حالا شما ببینید ما چجوری رسیدیم. همینجا اتراق کنیم. یس. بچه‌ها نیواد مثلا ما رو آورد. سلام نوکردم سبت بخیر. ما رو آورده کم. جا به این قشنگی کوه دیگه. کجا میخوای بری؟ بعد هنوز نرسیدیم. احمق. وایسا برسیم بعدش هم همه جا همین شکلیه دیگه. کوه دیگه طبیعی. از اولش تا اینجا ما انسان ندیدیم. خب داشت بعد اینجا باشه شهر امنیتمون تامین شه. امنیت تو من خودم تامین میکنم. من قصد کنار تو هم امنیت هم تامین نیست. کمپه این چه بلایی من میخوام برم بالای اون ته جاده معلوم نیست. بالای اون کوه الدنگ آسفالت نشده. خدا شکر بنزین زدیم بچه‌ها. ما مگه فکر کنم تا 50 کیلومتری اینجا آدم نباشه چه برسه به پمپ بنزین. ریلکس‌تر از نیواد الان شاید این رکافته بشه برداره ترس تو چشاشو بتونیم ببینیم. پوز کوییه حاجی. اوقا بچه اوقا وای گمش کردم. بچه میبینید تو تصویر بچه ها. ای خدا این نیواد چرا من گاو این گوسفند چرا سر راه من قرار داد؟ رد میشه باور کنه اینجا خودش به زور اونجا رو تعادل وایساده میگه ماشین رد میشه. بچه بذارید من یه توضیح. یه واسه داره زر میزنه خفه شو. از اونجایی که تایم زیاد نداریم بخوایم بگردیم میخوایم بریم اونجا و سعی کنیم اونجا کم کنیم. خب بعد دنبال جاده باشه که برسیم به اون یه تیکه. جاده نیست یعنی اصلا فقط نمیدونم بقیه چجوری نمیدونم. داریم میگردیم بعد نیواد میگه که بچه جدا تو انتخاب هم سفر خود دقت گوش کن برادر من گوش بده. چی زر میزنی؟ یه جاده اونجاست میریم. اگه از اون الاغه رو میبینی میریم اونجا تو یه ذره با اون بازی کن. میریم من زبانش نمیدونم تو باید باش صحبت کنی. میریم از اونجا اگه ماشین رفت فاین که رفت بی درد سر. اونجا ماشین نمیره حاجی. اون سنگر پشتشو نمیبینم. اگه صافاشه ماشین بچا میگه از اینجا ماشین میره پایین. آدم نمیره پایین. این میره. خب اگه نرفت برد پشت فرمون میارم ماشینو اینجا رد میکنم. حاجی رد نمیشه. خب اینجا رد میشیم. خب بعدش باید ببینیم. بیا اول بریم ببینیم اونو میره یا نه. بیا میخوام ببرمت کمپ. ریدی. بچه این گاو میخواد
از روی راه آدم رو ماشین بیاره، یعنی در از ماشین رویه که نیست، الان نیست شده. اینقدر حرف مفت نزن. وایس یه مسینجر یه تیکر نشون بده اینو. یا بلفس حاجی نمیاد نکن تو رو قرآن. ببین داره ماشین میافته از اون بر میاد. نه حاجی نه داره. راست میگه، آدم میاد بالا میبینه این خیلی گنده تره. بابا چرخ بغل خاک بلند شد قشنگ. یا گت داریم اینجا چیزی کاسب نیستی. خاک تو سرت کنن نیباد. فیلم نداره فوش میده. همین چرخو بکنم تو چون. واقعا اعتقاد داشت اینجا رد میشه. این یه تیکه یه شیب انقدی داره ماشین. دیدین دیگه قشنگ ماشینش اینجوری میشد. بیا چه غلطی. برو آرومان با ترمز برو، با ترمز چاله سمت راست چاله است. آها همینو مستقیم برو، مستقیم. آها راست چاله است. بده چپ نیماد بده چپ. نیماد نمیشنوه چی دارم میگم. نه همینجا وایسا. نمیشنوی چی میگم؟ نه اصلا صدات نمیفهمی، داری بیز میکنی. من جلو رو فرمون بده من بیام یا جون نه؟ گذاشتم. وایسا بچه یه جایی رو با بدبختی پیدا کردیم، داریم سعی میکنیم به اونجا برسیم. در واقع من پیدا کردم. ریدی گونه بهش خدا. گفتم میبرم یه جا، الان دارم میبرمش.